به نام خالق هستی، چه کسی پول مرا برداشت؟ فصل 4. همه ما داستان‌هایی درباره برنده شدن در مسابقات قرعه کشی شنیده ایم که افراد کاملا تصادفی ثروتمند می‌شوند. در مقابل نیز شنیده ایم که افراد با خرید اوراق بهادار و یا خرید سکه‌های طلا ضرر می‌کنند و همه مال و سرمایه خود را به یک باره از دست می‌دهند. ما می‌خواهیم روش‌هایی را به شما معرفی کنیم که با حذف هر گونه ضرر و زیان به میزان سود و سرمایه بالایی دست پیدا کنید. از نماینده بیمه بپرسید. بیشتر مردم فکر می‌کنند سرمایه گذاری ریسک پذیر است. سرمایه گذاری به تنهایی ریسک پذیر نیست. سرمایه گذاری بدون بیمه ریسک پذیر است. پدر پولدار. تعطیلات تابستان سال 1966 به سرعت رو به پایان بود. به مدت 2 هفته پدر پولدار را ندیده بودم، اما می‌خواستم آموزشم را ادامه دهم. برای همین به او تلفن زدم. پاسخ داد خوب است، در خیابان بیشاپ می‌بینمت. به همراه کارمند بیمه‌ام به ناهار می‌رویم. با او قرار داشتم، اما مهم نیست، تو هم بیا. این بار قرار ملاقات در رستوران زیبای مرکز تجاری هونولوو بود. رستورانی که در آن تاجران معاملاتی انجام می‌دادند که یا شکست می‌خوردند یا به سرانجام می‌رسید. پدر پولدار هم آنجا بود. زودتر رسیده بود تا معامله‌ای با نماینده بیمه‌اش انجام دهد. در آن لحظه برای نهار حاضر شده بودند. پدر پولدار ایستاد، با من دست داد و گفت میخواهم با دن آشنا شوی. دن با تمام بیمه های اموال من سر و کار دارد. دن قد بلند بود. لباس خوبی پوشیده بود. چهره متفاوتی داشت و کمی از پدر پولدار مسن‌تر بود. او با من دست داد و گفت از دیدنت خوشبختم. پدر پولدار گفت رابرت برای تعطیلات تابستانی اینجاست. او در نیویورک دانشجو است. من برای بالا رفتن هوش مالیش به او کمک میکنم. عالیست. هرچه زودتر راجع به پول یاد بگیری کم است. به او چه آموزشی میدهی؟ خب امروز قرار نیست من به او آموزش بدهم. این مسئولیت با تو است. برای همین خواستم با هر دوی شما ناهار بخورم. میخواهی چه چیزی یاد او دهم؟ خب برای شروع اولین قانون حرفه بیمه چیست؟ دن خنده کوچکی کرد و گفت خب پس شروع میکنیم. اولین قانون بیمه این است که زمانی که به بیمه احتیاج دارید نمیتوانید آن را بخرید. با سادگی پرسیدم خب پس کی باید بیمه را خرید؟ هم پدر پولدار و هم دن با خنده بلندی و گفتند قبل از اینکه به آن احتیاج داشته باشی. دن بحث را در دست گرفت و گفت واقعا نباید میخندیدیم چون غم انگیز است. میدانی چند نفر بعد از اینکه به من احتیاج دارند به دیدنم میآیند. به عنوان مثال سخت است که یک روز بعد از تصادف با ماشین بخواهی ماشین خود را بیمه کنی. وقتی ساختمان میسوزد سخت است بیمه آتش سوزی ساختمان بخری. ناراحت کننده تر این است که شخص به آن بیمه احتیاج دارد ولی در اکثر موضوعات نمیتوانم کمکشان کنم. بنابراین قبل از اینکه بیمه را نیاز داشته باشی آن را بخرید. بله، قبل از اینکه به آن نیاز داشته باشم. سپس پدر پولدار گفت اگر می‌خواهی سرمایه گذار خوبی باشی صرف نظر از اینکه در چه چیز سرمایه گذاری می‌کنی باید بیمه یا محافظت از زیان را درک کرده باشی. وقتی بیمه داشته باشی سرمایه گذاری کمترین ریسک را دارد. پرسیدم پس کسانی که میگویند سرمایه گذاری ریسک پذیر است اغلب بیمه ندارند؟ پدر پولدار ادامه داد بله.
همینطور که ما بحث می‌کنیم خیلی از مردم پولشان را به غریبه ها می‌دهند چون صدای حراجی را باور کردند. سرمایه گذاری طولانی مدت، خرید، نگهداری، دعا و تنوع وقتی فاجعه رخ می‌دهد که همیشه هم فاجعه وجود دارد. پولشان را از دست می‌دهند، بعد به دنبال بیمه می‌گردند. این فقط ریسک پذیر بودن نیست بلکه مسخره است. دن فقط آنجا نشسته بود و تایید می‌کرد. این بار لبخند نمی‌زد بلکه واقعاً غمگین بود. پرسیدم آیا سهام متقابل را بیمه می‌کنید؟ دن گفت نه. سهام و اوراق بهادار را بیمه می‌کنید؟ نه. چه چیزی را بیمه می‌کنید؟ در دنیای سرمایه گذاری و تجارت من مردم را بیمه می کنم. اشخاص کلیدی مثل پدر پولدار شما را. شخص کلیدی کیست؟ کسی که برای تیم مدیریت تجارت به طور حیاتی مهم باشد. اگر آن شخص بیمه داشته باشد و اتفاقی برای او بیفتد، تجارت او سرمایه‌ای را دریافت می کند تا شخص دیگری را جایگزین کند. ولی انواع زیادی بیمه در کنار بیمه شخص کلیدی وجود دارد مثل عمر و از کار افتادگی. چه چیز دیگری را بیمه می کنید؟ ما املاک و سایر دارایی ها مثل ماشین، قایق، هواپیما و تجهیزات دیگر را نیز بیمه می کنیم. ولی سهام متقابل یا اوراق قرضه را بیمه نمی کنید؟ نه. شاید برای شخص خاصی بله، ولی برای سایرین نمیدانم. به کسانی که این بیمه را میخواهند همان چیزی را که میگویم که به تو گفتم. چرا سهام متقابل را بیمه نمی کنید؟ چون خیلی ریسک پذیر هستند. ولی همانطور که گفتم کسی شاید سهام و اوراق تو را در برابر سقوط بازار بیمه کند. فقط آنها را نمی شناسم. اگر مایل به پرداخت پول باشید همیشه برای هر چیزی بیمه‌ای وجود دارد. پس شما وام را هم بیمه نمی کنید؟ نه. اگر بخواهی برایت جستجو می کنم. شاید شرکتی باشد که بیمه کند. حدس می زنم بیمه خیلی گرانی باشد. به سمت پدر پولدار برگشتم و گفتم پس تجارت و سرمایه گذاری املاک شما در برابر بلایای طبیعی بیمه دارد؟ پدر پولدار گفت بله، ولی سهام متقابل من نه. پدر پولدار و دن تایید کردند. بنابراین سرمایه گذاران باهوش باید به بیمه و محافظت در برابر زیانها قبل از رخ دادنش فکر کنند. این درس امروز است. سرمایه گذاران برهنه. در نتیجه چرا میلیون ها سرمایه گذار میلیاردها دلار از دست می دهند؟ ساده است. بیشتر سرمایه گذاران هیچ بیمه‌ای در برابر بلایای طبیعی و زیان ندارند. قیمت برآورده شده میلیاردها دلار است. این بهای مشاوره گرفتن از فروشنده های سرمایه گذاری به جای سرمایه گذاران حقیقی است. آیا سرمایه گذارانی هستند که بیمه داشته باشند؟ البته. در دنیای سرمایه گذاران حرفه‌ای کلمه پوشش را استفاده می کنند. وقتی سرمایه گذاران می گویند موقعیت آنها تحت پوشش و حمایت است، منظور آنها این است که از تغییرات بازار محافظت می شوند. اگر بگویند برهنه هستند، منظورشان این است که تحت پوشش نیستند یا بیمه ندارند. سرمایه گذاران حرفه‌ای از برهنه بودن آگاهی کامل دارند و می ترسند. درست مثل یک بانکدار که از شما انواع بیمه ها را برای اعطای وام و سرمایه گذاری در املاک می خواهد، یک سرمایه گذار حرفه‌ای هم در بازار سهام به داشتن بیمه اصرار می ورزد. سرمایه گذاران حرفه‌ای تحت پوشش می باشند و سرمایه گذاران آماتور برهنه هستند. شکار جادوگر شروع می شود. همانطور که نماینده بیمه پدر پولدار گفت
نمیتوانی بیمه را وقتی به آن نیاز داری بخری. بعد از ورشکستگی وقتی بیشتر سرمایه گذاران فهمیدن هیچ بیمه‌ای در هنگام سقوط بازار ندارند، به جای اینکه بگویند باید بیمه می داشتم، به دنبال کسی برای سرزنش کردن می گردند. تاریخ نشان می دهد بعد از هر سقوط بازار پرونده کلاهبرداران مشهور روی میز می آید و سرمایه گذاران عصبانی جادوگر شریر را شکار می کند تا شخصی را برای سرزنش داشته باشند. در سال 1980 سرمایه گذاران سراغ مایکل میلن شاه اوراق بی ارزش لمبرت رفتند و همچنین وقتی وامها و پسنداز سقوط کرد توسعه دهنده املاک چارلز کینگ را مقصر اعلام کردند. چند سال بعد مردم به جای شکار جادوگرانی که با اوراق بهادار و املاک سر و کار داشتند سراغ جادوگرانی رفتند که در سهام متقابل همراه مدیران ارشد مثل مجریان اورون وردنکام، گلویان گرانسینگ سر و کار داشتند، کسانی که متهم به راه انداختن این سقوط با همکاری شرکت حسابداری مثل آرتور اندرسون بودند. بزرگترین خانه سرمایه گذاری در دنیا شرکت‌های بازرگانی مثل میرل لینچ، سولومن اسمیت بارنین، گلدمن ساچ، کردیت سوئیس، داچ بانک، مورگان استنلی، جی پی مورگان جیبز، لمان براندز، یونیئنز، برانستین با پرداخت مبالغی به ماموران امنیتی در مجموع 4.1 میلیون دلار جریمه موافقت کردند. اشخاصی به زندان رفتند مثل سم واکسال، مدیر ارشد AM کلون سیستم 12. سایرین موقعیت‌های شغلی خود را از دست دادند مثل کنت لی و برنی بر. سهام متقابل همچنان تحت بررسی شدید برای کلاهبرداری قرار داشت. معامله‌گران داخلی در برخی از بزرگترین شرکت‌ها توسط ماموران امنیتی تحت بررسی موشکافانه بودند و سرمایه گذاران عصبانی هنوز به دنبال کسی برای سرزنش کردن هستند. وقتی پای معامله‌گران داخلی به میان می آید، من کتاب آرتور لویت را با عنوان دستگیری در خیابان را پیشنهاد می دهم. برای کسانی که آرتور لویت را نمی شناسند، او رئیس امنیت و کمیسیون مبادلات ارزی برای 8 سال در زمان ریاست جمهوری کلینتون بود. در این کتاب آقای لویت شرح می دهد که چطور وال استریت کار می کند و چرا سرمایه گذاران کوچک شانس کمی برای برنده شدن در بازار سهام دارند. او جزئیات را شرح می دهد. معامله‌گران واقعی حقیقتاً چطور قانونی و غیر قانونی کار می کنند. او چگونه برای توقف معامله‌گران داخلی جنگید و چه کسی با او جنگید. چه کسانی با او جنگیدند مثل سران سیاسی، بانکداران، رؤسای خانه‌های دلالی، مؤسسات بزرگ مالی مانند سهام متقابل و سهام قرضی و البته شرکت‌های بزرگ حسابداری. فکر می‌کنم این شهامت اوست که اسم برخی از افرادی که هنوز پشت پرده کار می‌کنند پول زیادی نگه داشتند و هرگز به جرمی متهم نمی‌شوند را ذکر می‌کند. دروغ‌هایی که شرکت‌های سهام متقابل گفتند، او آن را دروغ‌های کوچک کثیف آنها نام نهاده است. چگونه سرمایه گذاران کوچک هنوز می‌توانند به سرمایه گذاران بزرگی که کنترل بازی را از داخل در دست دارند ضربه بزنند. نکته این است که اگر می‌خواهید در بازار سهام متقابل سرمایه گذاری کنید، حتما باید کتاب آماتور لویت را بخوانید. شما با ساده لوحی پولتان را به غریبه‌های خیلی ثروتمند می‌دهید و نمی‌دانید آنها با پول شما چه کار می‌کنند. این کار حماقت است.
در فیلم وال استریت مایکل داگلاس نقش گوردن گکو را بازی می کرد که می گفت اگر داخل نیستید غریبه می باشید. کتاب آرتور لوید نگاه اجمالی به داخل بازار دارد. قسمت تاریک داخل. برای من جالبترین قسمت کتاب لوید جایی است که لوید رئیس سابق بورس اوراق بهادار آمریکا مبارزه خود برای افشای آیین‌نامه عدالت در قانون را شرح می‌دهد. اساساً قانون فدرال راجع به توقف معامله اطلاعات داخل با ثروتمندان و قدرتمندان است. برایم جالب بود که چقدر از ثروتمندان و افراد موفق و دارای نفوذ مایل نیستند عموم راجع به کار واقعی بخش درونی بازار سهام مطلع باشند. ساده است که خیلی از ثروتمندان و مشاهیر قبل از اینکه سرمایه گذاران کوچک بدانند از اطلاعات داخلی مهمی خبر دارند. به عبارت دیگر هیچ عدالتی وجود ندارد، یعنی معاملات داخلی برای ثروتمندان و قدرتمندان مشروع است. سرمایه گذاران کوچک واقعا شانس عادلانه‌ای برای پول درآوردند ندارند. اگر هم پولی کسب کنند بعد از ثروتمندان و صاحبان قدرت است. وقتی بازار شروع به سقوط کرد، سرمایه گذاران بزرگ از میدان خارج شدند، در حالی که در همان زمان از طریق شبکه مشاوران مالی و روزنامه نگاران خود از سرمایه گذاران کوچک خواستند تا در بازار بمانند، برای طولانی مدت سرمایه گذاری کنند و سهام بیشتری بخرند. به عبارت دیگر از سرمایه گذاران کوچک خواسته شده بود تا سهامی را که ثروتمندان می فروشند بخرند. این کار ممکن است حتما غیر قانونی نباشد، اما فریبنده، غیر اخلاقی و زشت است. سرانجام بعد از مبارزات در 23 اکتبر سال 2000 آیین‌نامه عدالت وارد قانون اساسی شد. شاید به یاد آورید این تاریخ همزمان با شروع سقوط بازار در سال 2000 است. این حباب به دلایل زیادی از هم پاشید. یکی از دلایل سقوط سنگین بازار که کمترین مورد توجه قرار گرفت این بود که افراد داخل بازار دیگر نمی توانستند اطلاعات بازار را از سرمایه گذاران کوچک مخفی کنند. بنابراین سرمایه گذاران شروع به فروختن سهامی کردند که از سرمایه گذاران کوچک خواسته شده بود آنها را بخرند و نگه دارند. افراد داخل بازار دقیقاً چه کسانی هستند؟ به سخنرانی رئیس سابق SIC لوید در باشگاه فونیکس کانتری در شهر فونیکس آریزونا دعوت شدم. حدود 200 نفر دعوت شده بودند که نسخه امضا شده کتاب او را هدیه گرفته بودند. شاید چون من کتاب او را خوانده بودم و یا به طور شخصی با او صحبت کرده بودم، پیام او تأثیر قوی روی من گذاشته بود. همانطور که او صحبت می کرد برای من روشن شد. خیلی از افراد داخل بازار که به خاطر توجه به ثروتمندان دارای عرصه بزرگی در بازار بودند، نقش‌های پرزرق و برقی مثل گوردمن گوکو در فیلم وال استریت نداشتند. خیلی از این افراد گمنام از حرفه‌هایی هستند که ما به آنها اعتماد داریم و هرگز حدس نمیزنیم در اصل برای برآورده کردن آرزوی ثروتمندان و صاحبان قدرت کار می‌کنند. آقای لوید در طی سخنرانی گفت این شرکت‌های بزرگ حسابداری هستند که به مبارزه برای تغییر قانون ادامه می‌دهند، قانونی که بازار را برای سرمایه گذاران کوچک عادلانه تر می‌کند.
به عبارت دیگر شرکت‌های بزرگ حسابداری برای شرکت‌های بزرگ کار می‌کنند، نه برای سرمایه گذاران کوچک. خیلی از مردم فکر می‌کنند وکلا عدالت را زیر پا می‌گذارند، نه حسابداران. من فهمیدم آقای لوید خیلی شجاع است که اسامی برخی از اشخاص را در کتابش نوشته. این اسامی شامل دموکرات‌ها، جمهوری‌خواه‌ها و دوستان و شرکای سابق آنها می باشد. او به طور واضح باور خود را از اینکه چه کسی طرف ثروتمندان است و چه کسی طرف افراد کوچک بیان کرد. به طور خلاصه گاهی در دنیای واقعی سرمایه گذاری شاید به محافظت بیمه‌ای از کسانی که فکر می کنید در کنار شما هستند نیاز دارند. بیشتر از یک نوع بیمه. وقتی شروع به سرمایه گذاری می کنید بیشتر از یک نوع بیمه پدیدار می شود. بیمه اشخاص و دارایی ها وجود دارد. همچنین بیمه‌ای در برابر چرخش های بازار و همینطور بیمه‌ای در برابر اشتباهات، غفلت ها و دادخواهی ها وجود دارد. درسی که پدر پولدار به من داد این بود که سرمایه گذاران حرفه‌ای همیشه نگران محافظت هستند. وقتی شما پولتان را به متخصص مالی می دهید، یک سوال مهم این است که پول من چقدر امنیت دارد؟ سرمایه گذاران حرفه‌ای به سادگی برای طولانی مدت سرمایه گذاری نمی کنند. خرید نمی کنند، سهام را نگه نمی دارند و دعا نمی کنند. ثروتمندان از نهادهای حقوقی مثل بیمه هم استفاده می کنند. پدر بی پول من افتخار می کرد که خانه‌اش، ماشینش و تمام متعلقاتش به نام خود اوست. در مقابل او پدر پولدار بیشتر سرمایه‌های با ارزشش را به اسم نهادهای حقوقی مثل مؤسسات سهامی، شرکت‌ها و شرکا محدود کرده بود، چون در جامعه پر از دعاوی زندگی می‌کنیم. او می‌خواست در کمترین حد ممکن خودش صاحب چیزی باشد. برای پدر پولدار یک نهاد حقوقی مثل بیمه وجود داشت. امروزه نهادهای بیشتری هستند، نهادهای مختلف مناسب با انواع مختلف سرمایه‌ها. 2 نوع بیمه. در نیمه دوم این کتاب به انواعی از بیمه می‌پردازیم که سرمایه گذاران باید به آنها توجه کنند، ولی اکنون فقط میگویم بیمه به 2 نوع تقسیم می شود. 1. بیمه ای که می توانید خریداری کنید. وقتی تکه‌ای ملک تجاری می خرم درخواست بیمه خیلی آسان است. به سادگی آن را می پردازم. دقیقاً مثل بیمه ماشین یا خانه. تنها کاری که باید انجام بدهم پیدا کردن یک نمایندگی خوب و خریدن بیمه متناسب با نیازم است. 2. بیمه ای که برای به دست آوردنش باید آموزش ببینم. انتخاب نهاد حقوقی درست برای یک سرمایه گذار حرفه‌ای خیلی مهم است. آنها به دنبال مشاوره‌های خوب از متخصصانی مثل وکیلایشان و مشاوران مالیاتی هستند تا مطمئن شوند حداکثر محافظت در برابر سرمایه گذاریشان را دارند. مشکل نوع دوم بیمه این است که باید واقعاً وقت صرف کنید تا یاد بگیرید چطور از این نوع بیمه استفاده کنید و یا اشخاصی را در تیم خود پیدا کنید که متخصص آن باشند. من از نوعی بیمه هم برای دارایی‌های ذهنیم استفاده می کنم. این نوع بیمه از آنچه نوشتم و پرورش داده‌ام محافظت می کند تا دیگران بدون اجازه من از آن استفاده نکنند. ما قوانین کپی کردن، علامت تجاری و حق امتیازی داریم که از سرمایه‌های ذهنیمان محافظت می کند. وقتی در بازار سهام هم سرمایه گذاری می کنم باید یاد بگیرم چطور از بیمه استفاده کنم. به عنوان مثال باید یاد بگیرم چطور اختیاراتم را حفظ کنم.
اختیارات فقط نوعی از بیمه نیستند، بلکه آنها شکلی از قدرت نفوذ هم می باشند. از آنجایی که خیلی از مردم نمی‌خواهند زمانی برای یادگیری اختیارات تجاری، قراردادهای آینده و یا سایر اشکال بیمه بازار سهام اختصاص دهند، آنها در سرمایه گذاری برای املاک امنیت بیشتری دارند، چون حداقل از نوعی بیمه محافظتی استفاده می کنند. قرار گرفتن در جایگاه ب تجار. افراد کمی هستند که می‌خواهند زمانی برای رفتن به بخش ب تجار جدول گردش پولی وقت صرف کنند و حالا اگر شما این کار را کردید و موفق هستید، قرار گرفتن در بخش ب می‌تواند به شما بالاترین قدرت نفوذ و محافظت در دنیا را بدهد. اگر مایلید تجارت خود را داشته باشید، پیشنهاد می‌کنم شغل روزانه خود را حفظ کنید و تجارتی نیمه وقت را شروع کنید. اگر چیزهایی که میگویم را دوست دارید و میخواهید این کار را انجام دهید، توصیه میکنم به دنبال یک بازاریابی شبکه‌ای باشید. دلیل این پیشنهاد آن است که بعضی از بازاریابی‌ها، نه همه، برنامه‌های آموزشی عالی دارند که شما برای داشتن شرکت مربع آماده می‌کنند. من کتابی هم دارم با عنوان تجارت در عصر جدید که به شما بینشی درباره سایر منافع بودن در بخش ب در نوع بازاریابی شبکه‌ای می‌دهد. اگر نخواهید تجارتی بسازید یا یاد بگیرید چه؟ اگر نمی‌خواهید ترفندهای بیمه‌ای را که سرمایه گذاران حرفه‌ای از آن استفاده می‌کنند سرمایه گذاران حرفه‌ای بیاموزید یا نمی‌خواهید تجارت خود را بسازید، نگران نباشید. فقط به خواندن این کتاب ادامه دهید، زیرا در انتها حداقل در میابید چه کار می‌کنید انجام دهید و چه نوع سرمایه گذاری برای شما بهتر است. راه‌های زیادی برای سرمایه گذاری وجود دارد. من به سادگی با سرمایه گذاری در بالاترین قدرت نفوذ و محافظت که میشناسید شروع کردم. صرف زمان برای یادگیری ساخت تجارت و قرار گرفتن در بخش ب بهترین سرمایه گذاری برای من بود تا زمانی که داشتن تجارت خودتان بهترین سرمایه گذاری برای شما باشد، این روش را به هیچ کس توصیه نمی کنم. خبرهای خوب. درس این فصل آن بود که سرمایه گذاران حرفه‌ای وقتی پای محافظت از سرمایه به میان می آید خیلی فعال می شوند. همیشه به یاد داشته باشید اولین قانون بیمه این است وقتی به آن احتیاج دارید نمی توانید آن را بخرید. میلیون ها نفر که میلیاردها دلار از دست دادند نیازمند بیمه بودند ولی آن را نداشتند. رابرت کیوساکی معتقد است دلیل مشکلات اکثر مردم این است که سالها در مدرسه درس خواندند اما هیچ چیز در مورد پول یاد نگرفتند. وی میگوید که مردم یاد میگیرند تا برای پول کار کنند اما هرگز یاد نمیگیرند کاری کنند تا پول برایشان کار کند. کتاب پدر پولدار، پدر بی پول نقطه شروعی برای تمام کسانی است که می‌خواهند کنترل مالیشان را در آینده به دست گیرند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.